چند سالی بازار اسکوتر ایران تبدیل شده به میدون جنگ. حالا هر شرکت و برندی دوست داره بیشترین سهم فروش رو داشته باشه. اما رتبه یک پرفروشترین های بازار دست برندی نیست جز هوندای اکتیوا 125 که فقط میتونم یه جمله راجع به این موتورسیکلت بگم: مورد اعتماد میلیون ها نفر. Yeah, can't fool flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Rockin' boots and white tee. Designer on my cuff link, something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. هوندا با خانواده اکتیوا یه ثبت رکورد عجیب غریب داشته. 35 میلیون دستگاه فروخته و خیلی فکر می‌کنن این موتورسیکلت تازه وارده، اما نمیدونن که ششمین نسلش رو ما داریم تجربه می‌کنیم. دو نسل آخرش که توی ایران اومد از سال 2001 نسل اولش 110 سی سی به دنیا معرفی شده تا به امروز که 125 سی سی شده. جالب بدونید این موتورسیکلت از کلیک و پی6 و ADV و حتی وگو 110 هم محبوب تره. ما اینجا این فقط برای بررسی این موتورسیکلت و بدونیم که چرا اینقدر این موتورسیکلت محبوبه. خب یه جا ایستادم، از همین جا این موتورسیکلت رو حالت استنبای، فقط با گرفتن گاز این موتور روشن میشه. حالا گوشی ما هم وصله، حالا حرکت میکنیم. من الان در حال حاضر دو ترک هستم، یه تک‌نشین عقب هم داریم. ببینید من تو ویدیوام همیشه گفتم موتورسیکلت دو تا عامل داره برای نرم کار کردن. یه نرمی داریم از بابت تعلیق، یه نرمی داریم از بابت صدای انجین. این موتور انقدر صدای انجینش نرمه واقعا متوجه نمیشید که موتورسیکلت سواری چقدر این موتورسیکلت نرم و قشنگ کار میکنه. حالت آیدلینگش هم خاموش میکنیم. یه نکته هم راجع به آیدلینگ بگم. آیدلینگ رو همیشه خاموش بذارید باشه، به خاطر اینکه اگر خدایی نکرده با موتورسیکلت بخورین زمین، یه سری میان کمکتون کنن موتورتون رو وردارن، حالا شما رو از روی زمین بلند کنن. وقتی روی آیدلینگ باشه موتورسیکلت اتوماتیک خاموش میشه. اون شخصی که میاد حس انسان دوستانه داره اون میخواد موتورتون رو بلند کنه، یه دفعه میبینید دست میره رو گاز، دوباره حادثه تو حادثه. یا اصلا وایسادی با رفیقت داری صحبت میکنی، موتور رفته رو حالت خاموش، رفیقت دستشو میندازه، یه گاز میده، دوباره روشن، حرکت، دوباره یه حادثه. پس سعی کنید آیدلینگ رو از موتور خاموش کنید. تو همه موتورها من پیشنهاد میدم خاموش کنید. این موتور یه شتاب نرمال، یه صدای انجین بسیار کم و برعکس این سایز چرخ لاستیکش که خیلی کوچیکه، یعنی سایزش 12 و انتظار داره که آدم خیلی بکوبه، اصلا نمیکوبه. حالا یکی از عواملی که باعث شده این موتور اصلا نکوبه ابر زینشه که خیلی ارتفاع داره، کشش خوبی هم داره، خوبم راه میره. بعد ترمز عقبش هم ترمز جلو هم هست، یعنی ترمز ترکیبی CBS رو داره مثل بقیه هوندا. ببینید چقدر قشنگ وای میسته، اصلا نیاز نبود ترمز جلو رو هم من بگیرم، موتور میخکوب زمین میشه. این برای کسایی که آماتورن یا حرفه‌این خودش نقطه قوته. ترمز CBS قبلا هم گفتم سال 1973 اختراع خود هوندا بوده. ما هم زحمت کشیدیم، حواسمون به صحبت‌ها بود، چرا قرمز رد. چه سواری نرمی، کشش خوب، به اندازه راه میره، استرس رانندگی روی موتور نداری اصلا، راحت. اصلا اون کسایی که میخوان کارهای روزمره انجام بدن در روز، به نظر من بهترین گزینه است. یه داستان دیگه هم داره این موتورسیکلت رو شما هر 8000 تا باید تصمش عوض کنید، برعکس هوندا کلیک و پی6 و ADV که 24-5000 تا عوض میکنید. این موتور تو 8000 تا تصمه میخواد. فقط تنها نکته استهلاکی این موتور اینه، تصمش هم گرون نیست، 1,500,000. با هندلینگ خوب، فرمان‌پذیری خوب. من 100 کیلو ترک عقبم، 70 کیلو، 170 کیلو به راحتی گاز میخوره و
خیلی راحت با این موتورسیکلت میشه رانندگی کرد. نظر ترکنشین هم بشنویم. حالا ممکنه صداش نیفته ولی هر چی بگه من صحبت می‌کنم اینور میفته. بلند صحبت. خیلی اکتیو موتور نرم. خیلی نرم. یعنی با اینکه تک کمکه اصلا خندت میگیره. نگاش میکنی انگار یه اسباب بازی کوچولو ولی سوار میشی میبینی بابا از جفت کمک‌ها نرم‌تره. آره اصلا کلیک یکی از ایراداتش کوبیدنشه. پس چطور ممکنه این موتور اینقدر نرم تولید کرده اونم باشه؟ تک کمکه. آره اونم تک کمک. حالا اینجاست که میفهمیم چرا 35 میلیون دستگاه فروخته این موتورسیکلت از سال 2001. ماشاءالله تقریبا نصف جمعیت ایران این موتورسیکلت تولید شده. بعد شما تصور کنید ما تو هند مگه فقط یه موتور یه مدل داریم که این تعداد رو هوندا رکورد زده؟ نه خیلی برند داریم توی هندوستان، از KTM و هوندا و یاماها و همه برندهای باجاج و TVS خودشون بگید تا برندهای چینی هم حتی تو هند هست. اما ببینید این موتور 35 میلیون دستگاه فروخته. این یه رقم غیر قابل باوریه برای این موتور. امیدوارم انقدر این شرکت ها زوم کنن این موتورسیکلت رو به تعداد بیارن، لوازمش هم به وفور برسه و این موتور یه روزی بشه تبدیل بشه به پرفروشترین اسکوتر سیسی پایین ایران. یکی از گزینه‌هایی که خانم‌ها میتونن از این موتورسیکلت استفاده کنن، اما یه نکته‌ای داره. من به عنوان یک فروشنده خانم‌هایی که اعتماد به نفس بالایی دارن براشون خوبه. چرا؟ خانم‌ها یه نکته رو توجه کنن، وقتی موتور انتخاب میکنید سعی کنید موتورهای با ارتفاع پایین رو انتخاب کنید که وقتی نشستین موقعی که خاموشه هر دو تا پاتون کامل کف پاتون با زمین در تماس باشه که اینطوری اعتماد به نفستون برای سواری و کنترل این موتور میره بالا. اما اکتیوا چون ارتفاعش نسبتاً یه مقدار نسبت به اسکوترهای کوچولو بالاتره، شاید اعتماد به نفستون رو یه ذره ازتون بگیره. به خاطر همین من پیشنهاد میکنم اول تست کنید بعد بخریدش. اینم نکته‌ای بود که راجع به این موتور در مورد خرید خانم‌های عزیز. میخوای یه گوشه نگه دار. خب یه دونه 0 تا 60 بگیر. 3 2 1 یه تست 0 تا 60 رو رفتیم، یه تک سرنشین. حالا تست 2 تک سرنشین رو داریم می‌بینیم. همونجوری تقریبا شتاب گرفت، یه کوچولو شلتر تا قبل چهارا به شاهستان رسیدیم ما با یه اختلاف چند متری. الان هم توی دستانداز افتادیم. واقعا عجیبه این موتور، نه؟ کره است، قشنگ کره. یعنی بخوای تو غذا مثال بزنی میتونی کره رو انتخاب کنی دیگه. هوندا همیشه مبنای کارش روی اعتماد بوده. حالا روی مدل‌های P6 و ADV و یا هر مدلی از برند هوندا رو که می‌بینید، این حس اعتمادیه که هوندا ساخته. و وقتی این برند هوندا اکتیوا رو می‌بینید با خودتون میگید که خب میشه این موتور رو خرید و چندین سال بدون هزینه اضافی راحت سوار شد و لذتش رو برد. بیشتر با این موتورسیکلت آشنا بشیم. این موتورسیکلت 8.5 از قدرت داره، 10.5 نیوتن متر هم گشت آور و سی دقیقش 124 تاست. قدرتش برای استفاده شهری نسبتاً کافیه. قرار نیست که باش بری مسابقه بدی، ولی توی ترافیک و خیابونه شهر بسیار کارآمده. شخصی که این موتورسیکلت انتخاب میکنه مشخص دنبال شتاب و قدرت نیست. معلومه دنبال کم مصرف بودن این موتورسیکلته. به خاطر اینکه این موتورسیکلت بین 55 تا 60 کیلومتر رو طی میکنه و فقط 1 لیتر مصرف میکنه. حجم باک این موتورسیکلت هم 5.5 لیتره که همین انتهای موتورسیکلت قرار داره، از همینجا دیده میشه. و بریم سراغ استهلاک پایین این موتور که چی شده که این موتور به کم استهلاک بودن معروفه. این موتورسیکلت بسیار کم استهلاکه، قطعاتش هم خیلی با دوامه. سرویس‌های دوره‌ای خیلی ساده‌ای داره، هزینه نگهداری پایینی هم داره. نرمی سواری هم که فوق‌العاده است. به گفته خیلی از کاربرا لرزش کم، صدای موتور نرم، عملکرد روان گیربکس CVT و سواری راحت، زین پهن مناسب استفاده روزمره داره که این موتور رو اومده کرده اکتیوا و بسیار معروفه.
یکی از تفاوت‌های این موتورسیکلت با وگو اینه که یه خورده هوشمندانه عمل کرده. یعنی اون قطعاتی که نیاز بوده فلز بذاره فلز گذاشته از بدنه و اون قطعاتی که نیاز بوده که فایبر بذاره فایبر گذاشته. ببینید اینجا این فایبره، اینم فایبره، اما گلگیر این موتورسیکلت فلزه و فلاپ‌های کناری که با زمین برخورد کنه بعد از خوردن زمین فلز گذاشته که شما راحت‌تر بتونید اینو صافکاری کنید و رنگ کنید و دوباره استفاده کنید ازش. خب در مورد جزئیات این موتورسیکلت بگم که نسل قدیم رو به حمدالله داریم و نسل جدیدش هم کنارش هست با یه تغییراتی. اگر دقت کنید چراغ جلوی این موتورسیکلت از همون ابتدا نشون میده که نسل جدید رو با یه کروم خیلی خوشگل توی قابی چراغ جلو رو گذاشته و زیبایی این موتور رو خیلی بالاتر برده. همین پر هوندا رو توی دیلایت این موتور دوباره تکرار کرده. نسل قدیم هم همینطوره. گلگیر دقیقاً همونه. گیتاری عقب رو ببینید. گیتاری عقب یه کرومی مختصر مفید داره اما توی نسل قدیم بلندتره. یه نکته بگم، نسل قدیم فلزه و نسل جدید فایبره. چرا این اتفاق افتاده؟ خب ببینید موتور از سمت چپ که بخوره زمین، فلاپ کناری که فلز باشه و این فلاپ درگیره، اما اینجا به واسطه این جاپایی و این کروم این فلاپ آسیبی نمیبینه، به خاطر همین نیاز نبوده که دوباره فلز تولید کنه. یه تیکه پلاستیک هم سر گلگیر این موتورها هست، هم تو نسل قدیم هم تو نسل جدید. خب چون فلز و زود آسیب میبینه اینو گذاشته، اگر کوچولو خورد زمین یا از جلو به چایی برخورد کرد این محافظ این گلگیر خوشگل باشه. در مورد این شبرنگ هم بگم، از فرعی به اصلی که در میایید، اگر شب باشه نور ماشین بتابه این باعث دیده شدن این موتور میشه و خطر تصادف رو میاره به حداقل. حالا تفاوتش رو توی رنگ داشبورد و زین رو هم ببینید که رنگ قهوه‌ای پررنگ تیره در آورده که خب به زیبایی موتور چند برابر اضافه کرده. حالا رنگ سرمه‌ای رو با اون قهوه‌ای ترکیبش رو ببینید چقدر زیباه. خطر عقب هر دو یکیه و شما اگر دقت کنید اینجا اچ هوندا داره خودش رو نشون میده که این برند هونداست. یه ضعفی هم داره، این خطر عقب که بیرون هست من دیدم که ترک برمیداره چون میزنم میشکنه، ولی خب هم زیباه هم این ضعفو داره دیگه. خب این یه تیکر هم ببینید که یه داشبوردو داره. نسل قدیم جای شارژر تایپ C نداشت ولی توی این نسل آورده شده. جای دستگیره برای خرید روزانه تو دو قسمت برای موتور تدارک دیدن، هم نسل قدیم هم نسل جدید. اینجا هم اطلاعات باد لاستیکی و چند یه نفره یا دو نفره رو توضیح داده که نسل قدیم هم باز این رو داره. این اطلاعاتی که رو همه موتورسیکلت ها معمولا میزنن. خب بریم به اصلی ترین موضوع اختلاف بین این دوتا موتور که برمیگرده به کیلومتر TFT که الان این روزها تمامی برندهای هوندا داره از این کیلومتر استفاده میکنه. حالا ما با فشردن دکمه کیلس و چرخوندنش این لوگوی قشنگ هوندا رو ما میبینیم که تنظیمات کاملش رو الان بهتون توضیح میدم، ساعت و هر چیزی رو که تو این کیلومتر قابل تنظیم باشه رو بهتون میگم. خب دو تا نکته راجع به این موتورسیکلت بگم بعد بیایم توی تنظیمات این موتور. اول اینکه بریم رو نسل قدیم. کیلومتر نسل قدیم رو ببینید، یه ساعت عقربه‌ای، یه کیلومتر عقربه‌ای به همراه خب کارکرد موتورسیکلت و نمایشگر بنزین. یک کیلومتر خب خیلی معمولی از این موتور ما داشتیم. حالا تو نسل جدید ما یک کیلومتر TFT داریم، اما بخوایم مقایسه کنیم مثلا با برند تایلندی فورزا، این صفحه کیلومتر خیلی اختلاف داره. خب اون خیلی با کیفیت تره نسبت به این، ولی خب دقیقاً همون کارایی رو انجام میده. ممکنه که پیکسلاش انقدر قشنگ و وضوحش بالا نباشه، ولی دقیقاً همون کاری که فورزا انجام میده. به گوشی وصل میشه، این موتورسیکلت هم به گوشی وصل میشه. اینجا سیستم اکو رو داریم روی این موتور که میخواد بگه که این موتور اکونومی مصرف سوختش با این جویستیک در واقع موس کیلومتر شما میتونید تنظیمات رو از همین ابتدا شروع کنید انجام بدید. یک بار راست میزنید، اینجا بنزینتون اگر به راست برید میتونید تو دو مدل تنظیم کنید.
یکی کامل نشون بده که چند خط بنزین دارید، یا رنجش رو بگه که چند کیلومتر تا پمپ بنزین شما میتونید حرکت کنید تا مثلا مصرف بنزینتون مشخص شه کی تموم میشه. شما تقریبا کیلومتر از نصف بالاتره و داره بگه که 200 کیلومتر دیگه با این موتور میتونی بری. البته اگر اکو بری که خب بیشتره. باز میایم پایینتر، روی کیلومتر میتونید تریپ A و B رو تنظیم بکنید. چون میخوایم از اینجا بریم مغازه پایین یا بری شعبه بانکی جایی میخوای ببینی چند کیلومتر، اینو تنظیم میکنی. یه دکمه برمیگردم عقب، اینجا هم ستینگ یا دیگه مرحله آخرشه. میتونید حالت اکو رو توی موتور آف کنید، بهتون نشون نده ولی میتونید اینجا روشن کنید. اینجا هم باز تریپ A اوتو ریست رو میتونید بذارید که اگر بالا رفت خودش صفر کنه. بعد میایم روی دیسپلی تایپ، کیلومتر رو میتونید توی چند حالت تنظیم بکنید، عقربه‌ای بیاد، دیجیتالی بالا، یا همونجوری صاف براتون نشون بده. بعد بریم روی درجه نورش که میتونید روی منوال بذارید، مثلا بذارید روی 8 بالاترین نور، میذاریم روی تم، روی حالت شب، حالت روز، یا روی اوتو خودش توی روز کیلومتر روشنه، توی حالت شب هم بذارید که کلا یه دست همیشه مشکی خواهد بود. بعد اینجا هم که میخواید چه داستانایی رو روی کیلومترتون، مثلا معدل سرعتتون رو بگه، معدل مصرف سوختتون رو بگه، همه اینها رو گذاشته. بعد ما یه دونه میایم عقب میریم تو جنرال، اینجا میتونید ساعتتون رو تنظیم بکنید، سال، ماه، ساعت. برمیگردیم اینجا هم میگه که چند کیلومتر رفتی که تا 1 لیتر سوزونده، یا چند لیتر سوزوندی که 100 کیلومتر حالا طی کردین. باز اینجا هم که اینو نمیدونم، ریست میشه کل تنظیمات. آره آفرین، آره ریست دیفالت اوکی. اینجا هم بلوتوث موتورتونه که ما میگیم آقا میخوایم وصل کنیم. بریم یه بخش این دقیق‌تر اینو من الان بهتون توضیح بدم. خب ما به رود سینک هوندا رو روی آیفونمون نصب کردیم. بعد اینجا نکست رو میده. فقط یه چیزی بگم، آی پی وی پی ان تون باید ثابت باشه، ولی یک کشور ثابت باشه. این وی پی ان های فری نمیشه استفاده کرد. بعد اگر اپل باشه که باید حتما 2 رمزه باشه گوشیتون، روی شماره خارج ست باشه که بتونید وصل بشید. اینم نکته بعدیشه که ما 2 رمزش کردیم قبلا. اینجا چند تا موتور، ما میریم که موتور قبلا هورنت رو وصل کردم. جالب بدین هورنت هم ما قبلا وصل کرده بودیم، الان میگه چنج موتور سایکل، میگم بله. بعد اکتیوا 125. خب ما میریم نیو موتور، چون ما نمیدونیم قبلا به این موتور وصل بودیم یا نه. اینجا اکتیوا رو نمیبینیم، ببینید ADV 160 و محصولات CC بالا رو میبینیم ولی اکتیوا نیست. حالا به انتخاب یه دونه میزنیم. بعد حالا میگه روی استارت پیرینگ رو بزنید، یعنی برید روی بلوتوث این رو بزنید، راست رو نگه دارید چند ثانیه. این که رفت رو حالت 3 نقطه داره فکر میکنه، شما استارت رو میزنی، هوندا BTU EDD6 این رو اوکی میکنید، پیر و فینیش. اینجا به گوشی ما وصل شد این اکتیوا کانکت دیو 125. استارت نکست، همینجوری نکست رو میزنید. ما نویگیشن رو هم روی این موتورسیکلت الان فعال کردیم. موزیک هم شما میتونید پلی کنید. چه آهنگایی هم گوش میکنیم ها، نه؟ خب اینم از شعبانگدی که خودمونه. اینجا میبینید آهنگا رو میتونید عوض کنید. خب این میتونید صدای خانومی که داره رادیو بغداد بازی در میاره کمش کنید. خب این تمام. ما از این برنامه بیایم بیرون. بعد ولوم رو از همینجا میتونید بالا ببرید.
خیلی لذت بخش این بازی ها. اینجا میگه ساکت باش، این میگه هم تو ساکت باش هم من ساکت باشم. چشم. خب میایم بیرون از این، صدا رو قطع میکنیم، تمام. خب آقای تصویر بردار اینجا داشت میخندید. چرا؟ ببینید یه خورده با فشار این قوس اینجا، این کاسکت نیمه فیس ما جا شد، اما خب یه خورده با چاشنی همچین فشار. حالا من یه بار برعکس بذارم ببینم شدنیه. همون پروسه رو داره، این دست رو بذارید اینجا، بعد زین رو راحت وا کنید. اوکی، یه کاسکت نیمه فیس هم تو اینجا میشه. خب رسیدیم به یه بخش خیلی مهم از اکتیوا 125. اگر دقت کنید توی دو نسخه عرضه شده. یه نسخه سویچه که برند هوندا مثل همیشه اسمش روی سویچ زده و یه مدل هم نسخه کیلس که روی کیلس این باز آرم هوندا خورده. حالا تفاوت این دوتا چیه؟ بریم برای تفاوت ها. ببینید این موتورسیکلت کیلس ما در واقع یه کد شناسایی ریموته و دزدگیر هم حتی نداره، صدا هم نداره. فقط با فشردن این بالاییه میتونید موتورتون رو تو تاریکی جایی باشه بزنید پیدا کنید که موتورتون رو متوجه شید کدومه. تو هندوستان چون تعداد این موتور خیلی زیاده، یه جا پارک میکنن برمیگردن میبینن فلان تعداد موتور هستش و برای پیدا کردنش مجبور میشن از این دکمه استفاده کنن تا از نورش این موتور رو پیدا کنن. نکته جالب توجه این ویدیو اینه که موتورسیکلتی که کیلسه هندل نداره، ولی موتورسیکلتی که سویچه هندل داره. حالا اینجا این سوال پیش میاد که چطور ممکنه که روی کیلس هندل نذاشتن ولی روی کلید هندل داره؟ اختلاف این دوتا رو من الان خدمتتون میگم. کلی سایت سرچ کردیم برای این موضوع که بگردیم ببینیم علت این که هندل روی این موتور هست و رو اون حذف شده چیه. بعد که یه خورده چون توی این شغل هستیم و حافظه خوبی داریم نسبتاً، روی هوندای جنیو 110 سی سی، اسکوپی 110 سی سی و باقی برندهای سی سی پایی مثل هوندا بیت، این موتورسیکلت رو نسخه کیلس هندل ندارد ولی نسخه سویچ هندل دارد. خیلی سوال کردیم، هیچ سایت معتبری دلیل این رو به ما نگفت. خب با کمی تفکر میشه به این نتیجه رسید. وقتی این موتورسیکلت رو بعد از 1 سال بیاین روشن کنید و این رو فشار بدید باتری خوابیده باشه، این کار نمیکنه که بچرخه. وقتی این نچرخه پس برقی هم داخل موتور نیست، پس نمیتونید موتور روشن کنید. یعنی اگر شما اون پایین هندل هم داشته باشی امکان روشن کردن اینو نداری. ولی تو نسخه سویچ اگر باتری نداشته باشم باز شما این سویچ رو میندازی میچرخونید و اگر باتری هم نباشه و صفحه کیلومترتون هم روشن نشه، چون برق این موتورسیکلت مستقیما از انژکتور داره، یعنی انژکتور از برق این موتورسیکلت استفاده میکنه، به خاطر همین شما با یه هندل موتور رو میتونید روشن کنید. خب زبان تند منم بشنوید. زبان تندم برای شرکت هاست. روی صحبتم با این شرکت هایی که این موتورسیکلت ها رو میارن، نه فقط برند هوندا اکتیوا، راجع به تمام محصولات موتورسیکلتی ایران که متاسفانه شرایط تحریم و شرایط‌های سخت دیگه‌ای هم داریم، ولی اونی که تونسته این موتورسیکلت رو بیاره اول و استانداردش رو بیاره و ثبت کنه و بتونه پلاک کنه، قطعا میتونسته همزمان با آوردن این موتورسیکلت لوازمش رو هم بیاره. که اون شخصی که میاد حقوق ماهیانش رو جمع کرده و رسونده خودش رو به یه مبلغی و تونسته این موتورسیکلت رو بخره، بعداً برای تهیه لوازمش دچار مشکل میشه. و متاسفانه این صحبت هم رو مستقیم با شرکت ها دارم. چند بار جلسه گذاشتیم، چند بار صحبت کردیم، چند بار التماس و خواهش کردیم که آقا شما یک راه پیشرفت توی شرکتتون دارید. من خودم راه پیشرفت رو به اون شرکت نشون دادم که آقا شما این موتورسیکلت رو میاری کنارش لوازمم بیار، من بتونم راحت‌تر تبلیغ کنم، راحت‌تر صحبت کنم که این وسیله نقلیه خیلی زودتر از
موعدش جا بیفته و بیشتر بخرنش. اما برم لوازمتو داری، لوازمت هم نمیخوای مفت بدی، میخوای پولشو بگیری بفروشی، اما کو گوش شنوا. امیدوارم که یه روزی برسه خودمون خط تولید رو راه بندازیم، بتونیم موتورسیکلت بیاریم، همزمان در کنارش فلاپ هم لوازم هم بیاریم که مردم دچار مشکل نشن. بریم بقیه صحبت‌های اکتیوا رو انجام بدیم. خب این موتورسیکلت چند تا رقیب داره. حالا رقیب‌هاش رو میتونم بگم یاماها میو یا جوپیتر تی وی اس یا وگو 110. اینا رقبای این موتورسیکلت هستن که هیچ کدومشون به نرمی این موتورسیکلت نمیرسن. لوازم مصرفی این موتورسیکلت همه چیزش هست، اما لوازم بدنی موتورسیکلت مثلا خطر عقبش هست، چراغ جلوش نیست، باید سفارش بذاریم 3 هفته‌ای براتون بیاد. این مشکلات رو ما داریم. از بابت مقایسه این موتورسیکلت با رقبای دیگه که مختص خانم ها جداگونه یه ویدیو میسازیم که خانم های عزیز متوجه بشن که خرید درست در مورد موتورسیکلت چیه. بنده محسن شهریاری از کانال تاتسیکلت ارادتمندیم. از کلیک PCX ADV و حتی وگو 110 هم محبوب تره. ما اینجا این برای دلیل محبوبیت بودن حالا ما اینجا این برای دلیل محبوبیت داشتن چندین و چند ساله که این برند از استهلاک کمش و مصرف سوخت پایینش و نرمی موتورسیکلت اومده اسم خودش رو توی صدر اول. هوندا همیشه مبنای کار خودش رو روی اعتماد بنا کرده و روی مدل های ADV و PCX میبینید که مردم فقط با نگاه کردن به این که این برند سیکلت جلساتی رو توی شرکت گذاشتیم، بابت این مسائل صحبت کردیم. حجم باک دقیقش هم 5.5 لیتر. حجم دقیق باکش دقیقاً انتهای زین بالای خطر عقب قرار داده. در باکش هم از همون جایی که کلید باز میشه راحت باز میشه. بریم.